این ویدیو رو ممکنه مجبورشم 2 قسمت کنم چون احساس کنم الان نیم ساعت شد. یکی راجع به همون پروسه مصاحبه بعد ارسال رزومه اینا گفته که اینم دوباره یه ویدیو میذارم که گرفته بودم راجع به اصلا تجربه خودم از مصاحبه کردن بقیه. به نظرم اطلاعات خوبی توشه که خواستین چیز کنین. این سوال پرسیدن اونایی که تی میان با چه ویزایی میمونن. کلا تی و آی که اون کاریه که از دانشگاه بهتون میدن. ویزاشون همون ویزای دانشجوییه، یعنی F1. راجب NIW فکر کنم NAW نشه ولی فکر کنم منظورش NIW. راجب همون National Interest Waiver پرسیده. یه راهیه در واقع که شما بتونین بدون احتیاج به اسپانسرشیپ برای خودتون گرین کارت اقدام کنین، چون در حالت عادی مثلا باید یه شرکتی براتون اقدام کنه و مثلا اگه مقاله بدین و سایتیشن داشته باشه و بتونین نشون بدین که برای آمریکا به درد آمریکا میخورین، میتونین برای خودتون اقدام کنین. حالا این توی ترافل بن یکی از چیزایی که هنوز برش نداشتن همین نشنال ویور، یعنی چیز خیلی مهمیه. مثلا اگه تو اروپا این پیپر زیاد دادین و اینا، میتونین از طریق این هنوز برای ایرانی‌ها میتونین اینو ازتون نگرفتن، میتونین اقدام کنین، ولی حتما باید با وکیل باشه. چیزی نیست که یکی بتونه خودش انجام بده، حتما با وکیل کار کنین. سوال پرسیدن که چرا از OPT استفاده میکنم. فکر کنم خیلی راجع به این نوع ویزاها و اینا خبر ندارن. OPT اینا ویزای متفاوتی نیست. در واقع هر کسی که دانشجوه که با ویزای F1، حالا فکر کنم J1 هم یه نوعی هست، حالا ولی مثلا کاتگوری اصلی F1 با اون میاد، تعبیه شده براش که بتونه یه سال کار کنه. حالا اگه از رشته‌های همه رشته‌ها باشه و اگه از رشته‌های استم که همون رشته‌های مهندسی و مت و این چیزان، تک و اینا، 2 سال دیگه هم اضافه بر اون، یعنی 3 سال. اینا یعنی هنوز همون یه جورایی رو ویزای F1 و یه ویزای متفاوت حساب نمیشه. ولی دوباره یه ویدیو هم که گرفتم راجع به نوعای مختلف ویزا، فکر می‌کنم اگه اونو ببینین خیلی کمکتون کنه. یکی پرسیده ازم از خوبی‌ها و بدی‌های آمریکا بگو، که اینم دوباره یه ویدیو گرفته بودم راجع بهش، این که چرا همه آمریکا رو اند دنیا میدونن و دوست دارن بیان و اینا، نه فقط هم از ایران، از جاهای مختلف. راجع به این قشنگ یه ویدیو کامل گرفتم. بعد راجع به استرالیا پرسیده بود. من خودم خیلی از جاهای دیگه خبر ندارم، فقط چیزای کلی میدونم که مثلا اروپا، چه میدونم، یه سری از نظر کاری آفتابم الان داره یه جورایی بد میشه. بذارم اینجا. آره، راجع به این پرسیده بودن که مثلا جای مختلف چیه. من کل حالت کلی میدونم راجع به اروپا که کلا خب آمریکا یه کالچر کار زیاد و برای موفقیت باید خیلی زیادی تلاش کنی. این یه جور خاصی آدم میطلبه که اگه مثلا خیلی با این اوکی نیستین، اروپا برای آدما بهتر خواهد بود. راجع به استرالیا راستش بخواید من خیلی نمیدونم. میتونم حقوقاشون خوبه اصولا، میتونم، ولی تکسای بالایی هم دارن، ولی دیگه خارج از این واقعا اطلاعی ندارم راجع به استرالیا. یه سوال خوب دیگه هم که پرسیده بود این که مثلا رنک دانشگاه تو کار پیدا کردن مهمه یا نه، و اینکه شهری که برای دانشگاه انتخاب میکنین بزرگ باشه یا کوچیک. این خیلی بستگی به خودتون داره. اصولا اگه میخواین تو هزینه ها یه ذره صرفه جویی کنین، شهر کوچیک خب بهتره، ولی از اون بر مخصوصا برای کسی که تازه میاد، شهر کوچیک خب احتمال اینکه آدمای مثل خودتون اونجا باشن کمتره. هرچند که شهرهایی که دانشگاه‌های چیز دارن یه جورایی مثل شهرهای دانشگاهی خودمون، یعنی خب بالاخره از دانشگاه خارجی هم توش زیادن.
من خودم شهر بزرگ رو میپسندم، ولی به همون میزان یه ذره هزینه ها بالاتر میره، یعنی یه ذره باید حواستون به اون باشه. شخصا مثلا توصیه‌ام اینه که نه خیلی شهر کوچیک بگیرین، چون مثلا مخصوصا شهرهایی که فقط کمپس دانشگاه رو توش دارن یه ذره مرده میشن، یعنی مثلا همه زندگی میشه مثلا فقط درس و اینا. ولی آره توی رنگ هم راستش بخوای از نظر من خیلی خودتون رو سر رنگ اذیت نکنین، بیاین یه رنجی اینو تو همون بکنم راجع به تو ویدیو اولم بود چی بود راجع به اپلای خودم گفته بودم. از نظر من بیاین مثلا چه میدونم هدفتون اومدن 10 تا دانشگاه انتخاب کنین، 3 تاشون ایدئالاتون باشن که خیلی دوست دارین، یه چه میدونم 5 تاش یا 4 تاش دانشگاه‌های متوسط خوب ولی باشن که یعنی هم رنگشون بد نیست ولی حالا اون قدم تاپ نیستن که همه براش سر و دست بشکنن. یه چند تا آپشن سیف هم بذارین، چون هزینه میکنین و یه پروسه طولانی رو میرین و بعدم تا یه سال بعد نمیتونین یا تا 6 ماه بعد نمیتونین. توصیه‌ام اینه که یه ذره همه جانبه تر نگاه کنین، خیلی گیر ندین به یه دانشگاه. برای کارم واقعا رنگ دانشگاه اونقدر مهم نیست. دیگه یه ذره فکر کنم اینجا از ترافل بن اینا شروع شده بود، حالا راجبه اونم احتمال میدم یه ویدیو بخوام بگیرم. راجبه خیلی نمیدونم راجبش چی بگم، یه سری حالا نکات داره. خب بالاخره ویزای دانشجویی اینا رو که بستن برای ایرانی‌ها، ویزاهای توریستی رو هم بستن، حتی ویزای سرمایه گذاری رو بستن، ولی یه سری چیزا که هنوز بازه، همین ویزای چیز اپلای برای اقامت از طریق NIW، ویزای EB1 و EB2 که باید با وکیل کار کنین که لازمش اینه که خیلی پیپرهای چیز داشته باشین، خیلی بتونین مانور بدین که مثلا به درد آمریکا میخورین و اینا، که حتما باید با وکیل پیش برین. مثلا اگه چه میدونم توی این شرکت‌های استارتاپ و اینا اگه تو ایرانین، یا حالا اگه جای دیگه هستین شاید بتونین رزومه رو بهتر چیز کنین، ولی اگه تو ایرانین نمیدونم چه جوری باید اون کیس رو بست، که چون اینا که اطلاعاتی راجع به داخل ندارن. ولی فکر می‌کنم اگه با وکیل کار کنین حداقل بتونه خوب راهنماییتون کنه. و یه ویزای دیگه، یه چیز دیگه هم که هنوز برداشته نشده، اگه سیتیزن باشه کسی، خانواده درجه 1 رو میتونه برای توریستی اینا بیاره هنوز، برای سر زدن و اینا. و خانواده درجه 1 هم شامل فقط پدر مادره و بچه زیر 21 سال. خارج از این نمیتونین. ولی میگم بازم خیلی چیز نکنین، این احتمال زیاد میدم من دوره این رئیس جمهور که تموم شه این قانون رو عوض کنن. یعنی شما اگه برنامه بلند مدتتون برای اومدن آمریکا بود، من احساس میکنم که هنوز ناامید نشین. حالا یا میتونین مثلا اگه هدفتون دکترا آمریکا بود برین یه کشور دوم مثلا مستر اینا بگیرین، بعد از طریق اون بیاین تا اون زمان که مثلا این چیز گذشته باشه، قانون رو برداشته باشن. یا اینکه اگه پروسه هنوز چه میدونم درستون تموم نکردین و پروسه طولانی تره، میتونین هنوز روش کار کنین و اینا. یه سوال دیگه هم پرسیدن، یه ذره طولانیه. سوال که نیست، یه ذره نظرش گفته بود راجع به آمریکا، گفته بود خودش نیومده ولی فکر میکنه نظرش درسته. این که آمریکا یک کشور پیشرفته است ولی در بعضی نقاط قرار نیست همه جاش یه جور باشه، خیلی چیزای زنجیره‌ای داره و اینا رو کامل درست میگه. سرعت زندگی توش بالاست، کار جدی گرفته میشه، اینا همه درسته. کلا لایف استایل بالانس کمتری داره، ورک لایف بالانسش خیلی جالب نیست، اینم درسته نسبت به اروپا. حالا یکی چیز دیگه هم بخوام اد کنم از نظر جاب سیفتی و اینا، اینکه کارتو ممکنه هر وقت از دست بدی، آمریکا یه ذره
بدتر از اروپا، چون اروپا یه سری قوانین کار و اینا داره که به این راحتی ها نمیتونن این کارو بکنن. آره گفته که مثلا آمریکا کشور رویایی و اینا هم نیست و احتیاج داره که کشور رشدهای بزرگ، آدمای بزرگ و تفکرات بزرگه و آره میدونین کلا آمریکا برای چه گروهی خوبه. حالا برای گروه های این بیتوین هم خوبه، نمیگم که فقط برای اوناست، ولی کلا کسایی که خیلی دوست دارن بزرگ فکر کنن و مثلا دوست دارن استارتاپ بسازن، دوست دارن چیزای زنجیره‌ای یعنی یه ذره مثلا میخوان رشد سریع کنن اینا، خیلی کار میبره ها، ولی واقعا برای این تیپ شخصیت ها آمریکا خیلی بهتر از اروپا و ایناست. یعنی هم میشه مثلا چه میدونم پول پیدا کرد که بشه باهاش مثلا میشه وام گرفت و مثلا کارهای چیز انجام داد. خیلی روی این استارتاپ چیزشون خیلی چیز میذارن، اهمیت میدن و کلن هم کپیتالیستی هن دیگه، چیز مارکت باز و اینا کلن برای رشدهای بزرگ خوبن. ولی خب از اون ور یه سری چیزای حفاظتی هم برای مردم طبقه پایینشون کمتر دارن. مثلا چیز سیستم بیمه درمانیشون خیلی جالب نیست، هزینه‌اش بالاست. اگه تو مریضی‌های بزرگ بگیری ممکنه ورشکستت کنه اگه بیمه‌ای درست نداشته باشی. حالا اگه بیمه هم داشته باشی ممکنه هزینه‌ها زیاد شه، ولی خوبی بیمه داشتن اینه که یه سقفی داره. مثلا تو یه اوت اف پاکت بهش میگن، یه مثلا مکسیمومی که مثلا باید بدی، مثلا بیمه‌ای که ما روشیم مثلا 10,000 تا، اگه از اون بیشتر شه دیگه تو نمیخواد از جیب بدی و بیمه میده، البته اون چیزایی که میپذیره، نشه یه سیفتی میاره. ولی مثلا یکی اگه بخواد برای خودش کار کنه، برای اینکه بتونه همچین بیمه‌ای بگیره خیلی هزینه بالایی باید بده. ولی مثلا ما که برای شرکت کار میکنیم مثلا چه میدونم چقدر بگم، مثلا 100 تا تو مثلا 200 تا تو ماه اینا میتونی بدی و بیمه خوبی داشته باشی به نسبت. ولی خب کلا ریسکای زندگی تو اینجا هم زیاده دیگه و کلا هم این که کار زیاد میکنن و یه ذره برای همه ساخته نشده. همین چیزا هست راجع به این که به ایرانی‌ها دیگه کسی که پاسپورت ایران داره ویزا نمیدن. این درسته و راستش بخوام یه ذره بخوام راجع به این چیز بگم، میگم بازم سعی می‌کنم یه ویدیو بگیرم. یه ذره این قانون ترافل بن خب دفعه قبلی هم که ترامپ اومد گذاشته بود، این دفعه یه جوری چیدنش که یه ذره از نظر لیگالی را در رو براش نذاشتن. برای همینه که اصلا چون دفعه قبلی خیلیا سو کردن گاورمنت و جلوش گرفته شد تا حدودی، این دفعه اینا یه ذره زرنگ‌تر بودن. یه سری مدلی که چیدنش، یعنی مثلا سعی نکردن دفعه مثلا کشور مسلمون و همه فله‌ای توش گذاشته بودن، یعنی یه سری چیزایی گذاشته بودن که درست فکر نشده بود. این دفعه خیلی درست فکر کردن. برای همین واقعا فکر نمی‌کنم تو دوره‌ای که باقی مونده از چیز ترامپ خیلی بشه اینو جابجاش کرد. ولی بره من تقریبا مطمئنم که اینو برمیدن. یعنی حتی اگه رئیس جمهور ریپابلیکن هم بیاد من فکر نمی کنم این ترافل بن رو نگه دارن، چون خیلی با سیستم روحیات آمریکایی سازگار نداره. این کشور مهاجر پذیره و با وجود همه چیزایی که تبلیغاتی که میکنن اینا طولانی مدت ترافل بن رو نگه نمیدارن. یکی کامنت دیگه ای راجع به اومدن آمریکا یکی گذاشت، حتی بیشتر توضیحات که یک کشور کپیتالیستیه و به پول زیاد احتیاج داره و اینا. اینو واقعا راست میگه. یعنی اینجا واقعا اگه پول داشته باشین زندگی خیلی خوبه، اگه نداشته باشین میتونه سخت باشه. ولی از اون ور کشور فرصت ها هم هست. در نتیجه واقعا اگه یکی بخواد میتونه، ولی سخته.
یه تشکر اینا میکنی. بچه واقعا مرسی که تشکر اینا رو مینویسین. حالا مثلا ممکنه فکر کنین مثلا اهمیتی ندارم واقعا، ولی وقتی میبینم مثلا ویدیو مفید بوده یا یه کمکی تونسته به کسی بکنه خیلی خوشحال میشم. مرسی که مینویسین. یه کامنت جالبی یکی گذاشته بود، گفته بود که به نظر من مهاجرت برای دانشجوهایی که در سن کم مهاجرت کردن و زندگیشون رو در واقع خارج از کشور ساختن، یعنی مثلا چه می‌دونم ازدواج نکرده بودن، سر کار نرفته بودن و اینا، یه ذره راحت تره با کسی که مثلا همه زندگیشو ایران ساخته بعد مهاجرت کنه. من واقعا با این موافقم. یه ذره واقعا کندن و سخت. برای همین من توصیه‌ام اینه اگه توانایی مالی و ایناشو دارین، اگه از لیسانس یکی بیاد خیلی راحت تر میتونه عادت کنه تا مثلا مدرک‌های بالاتر و اینا. ولی هنوزم به نظرم دانشجویی اومدن ارجعیت داره به حتی با طریق گرین کارت اینا اومدن. گرین کارت داشتن خیلی راحت میکنه قضیه رو، ولی یه مشکلی که داره مثلا چه میدونم یه سری رشته‌ها که باید خیلی کارا بکنی، مثلا رشته‌های پزشکی اینا خیلی باید امتحانا بدی و اینا خیلی سختش میکنه وارد بازار کاری اینا شدن. و مدرک‌های مهندسی حالا یه ذره راحت تره، ولی بازم به کسی که تو خود آمریکا مدرک گرفته باشه اینا خیلی اهمیت بیشتری میدن تا به یکی که مدارکش فقط مال بیرونه. درش از نظر من در حتی یه مستر آمریکا گرفتن برای کسی که از طریق گرین کارت هم اومده اگه میخواد کارهای تکنیکال و اینا بکنه توصیه میشه. یه ویدیویی که پرسیده بودن اگه برمیگشتم عقب دوباره اومدن آمریکا رو انتخاب میکردم، هم که ویدیو دفعه قبلیم بود گذاشتم. یکی برام زده بود که چرا انقدر جوونا رو داریم سعی میکنیم ترغیب کنیم که بیان بیرون و چرا نمیگیم برن درس بخونن برگردن. شوخی نمیدونم با شرایط الان کشور توصیه به برگشت بیشتر من فکر میکنم صرفا اینجوریه که یکی آیا میتونه بدون خانواده و اینا، یعنی مشکلات اگه براش غیر قابل تحمله از طریق نداشتن خانواده کنارش و اینا ممکنه بخواد برگرده، ولی فکر نمیکنم فرصت ها تو کشور اونجوری باشه که مثلا تو بری بیرون درس بخونی بعد مثلا برگردی ایران. خیلی چیز منطقی نمیبینم اینو، مگه اینکه واقعا غیر قابل تحمل باشه براش شرایط زندگی بیرون، چون واقعا هم میشه اتفاق میفته، یعنی مثلا ته دنیا نیست. واقعا بعضی موقع به یکی نمیسازه زندگی بیرون، یا مثلا احتیاج داره که ارتباط بگیره با آدما و با آدمای چه میدونم با یه زبون دیگه نمیتونه بگیره. این طبیعیه، یعنی حالا اگرم نمیتونین شکست نیست، یعنی واقعا انقدر بزرگش نکنید، به زندگی خودتون فکر کنین و اینکه ببینین لذت میبرین ازش یا نه. فقط به این نذارین کسی دیگه ای رو تصمیماتون تاثیر بذاره. یکی ازم پرسیده بود چجوری مهاجرت کردی، برات سخت نبود تنها مهاجرت کردی و چند سال مهاجرت کردی؟ من تو ویدیوهای قبلیم گفتم ولی اگه نشنیدین، من سال 2013 مهاجرت کردم، تقریبا داریم وارد 12 سالگیش میشیم. تنها مهاجرت نکردم ولی یه جورایی تنها بودم، یعنی با پارتنرم و یه سری دوستا همه اومدیم، ولی خب پارتنرم یه شهر دیگه بود و من مثلا از اینکه 3 سال اولو تنها بودم تو اون شهری که بودم. حتی پیش دوستام و اینا میرفتم، پارتنرم بهم سر میزد ولی تنها بودم بالاخره. و برات سخت نبود که؟ مسلماً بود. من خیلی آدم وابسته به خانواده نبودم، وابسته زیاد، ولی منم اذیت شدم یه ذره اون اولش و همونجور که گفتم تو ویدیوهای قبلیم یه چیزی بین 3 تا 6 ماه واقعاً برای هر نوع آدمی طول میکشه که به شرایط عادت کنه، ولی چیز نیست، یعنی تا ابد نیست این شرایط و هرچی سعی کنی رو خاطرات گذشته تمرکز نکنی و عادت کنی به محیط جدید، راحت تر میتونی این پروسه رو طی کنی. دیگه راجع به سن و اینا پرسیدن و اینکه چه رشته‌ای درس خوندم. رشته‌ام که گفتم عمرانه، منم متولد 64م. دیگه یه سوال ازم پرسیده بودن که
شنیدن که از یکی مهاجرت میکرده گفته که اصلا نباید توی سفارت بگی که میخوای برای همیشه بری، چون ممکنه که کار سخت شه و بعد بگی که میخوام تحصیل کنم و برگردم. این کلا درسته یعنی که اصلا یه سری مدارکی که میبری، مثلا چه میدونم تمکن مالی و این که مثلا چه میدونم حالا اگه خونه ای داری چیزی داری تو ایران میتونی مثلا ببری یه عاملیشه برای برگشت، یا اینکه مثلا حتی مثلا چه میدونم هیچکی از خانوادت تو اون کشور نیست، اینم یه چیزیه که بررسی میکنن. ولی اینجوری فکر نمیکنم مستقیم بیان به طرف بگن تو برمیگردی یا نه. ولی اگه مثلا یه عالمه فاکتور باشه که پوینت میکنه به این که تو بر نمیگردی، اینو ممکنه یه ذره به روت بیارن. ولی اینجوری دایرکت نمیپرسن که یهویی بهت بگن که آیا میخوای برگردی یا نه. خب معلومه طرف میگه که چیز نه. و کلا هم اونا خب مثلا یه کیسی که مثلا یه دانشجویی باشه که چه میدونم داره میره با فاند، داره میره پی اچ دی بگیره، اینا میدونن که قراره بره به کشورشون کمک کنه، یعنی انتظارم ندارن. ولی گاهی وقتا بستگی به اون نظر آفیسری که باهاتون مصاحبه میکنه هر چیزی ممکنه. ولی چیزو بر این بگیرین که میخواین تحصیل کنین و برگردین، یعنی اینجوری باید باشه پس ذهنتون. یکی دیگه هم نوشته بود که احساس میکنه اگه مهاجرت کنه خیلی تنها میشه و کلا شاید برای آدمای درونگرا راحت تر باشه مهاجرت. و شما فکر نمی‌کنم واقعا به درونگرا و برونگرا بودنش بستگی داشته باشه، چون آدمای درونگرا یه مشکلی هم که دارن اینه که ارتباط دیرتر برقرار میکنن و این ممکنه تنها ترشون کنه. گاهی وقتی تو برونگرایی چون دوست داری با آدمای دیگه حرف بزنی، کمکت میکنه که از مثلا چیز کنی، ارتباط بگیری. خیلی موافق نیستم با این موضوع، ولی بعضیا به خانواده وابسته، من اینو واقعا میپذیرم و سخت میشه. یعنی مثلا تو باید بلند مدت فکر کنی که اوکی شاید یه روزی آوردی خانوادت رو پیشش، یا مثلا اینکه مثلا ویزا بگیرن بیان بهت سر بزنن و اینا. و اینم قبول دارم واقعا برای ماهایی که چه ماهایی که مهاجرت کردیم چه اونایی که نکردن، هر کی فکر کنه زندگی اون یکی بهتره، ولی واقعا هیچکی کامل خوشحال نیست. یعنی واقعا امیدوارم شرایط کشور یه جوری شه که همه خوشحال باشن و هر کی فقط به خاطر چه میدونم فرصت بهتر بره مهاجرت کنه یا نکنه، نه اینکه شرایط یه جوری باشه که مجبور باشه. راجب هنر گرافیک پرسیدن، بازم میگم من خودم چیز نبودم، رشته خودم رو فقط میدونم، یا رشته هایی که یه اوورلپی با رشته خودم داشته باشه. رشته های بیرونه چیز رو نمیدونم خیلی راجبش. که پرسیده بود راجب این که عمران بخونیم بهتره یا معماری، شغل کدوما بهترن. خب عمران و معماری یه شباهت هایی به هم دارن، مثلا تو کالا گرایش سازه عمران میخوای بررسی کنی با معماری، خب رو ساختمونن دیگه. حالا اگه نمیدونین عمران خب خیلی میاد در واقع چه میدونم اگه حالا بدن آدمو در نظر بگیریم مثلا استخوان بندیش و اینا، یعنی مثلا تیر و ستونش و چیزایی که نیروها رو قراره توزیع کنن و مثلا مهندس عمران طراحی میکنه. این که ساختمون چه شکلی باشه، دیزاین مثلا ظاهریش چجوری باشه و اینا رو مهندس معمار تعیین میکنه. در چه مثلا عمران خیلی خیلی ریاضی فیزیک به این دوتا خیلی وابسته است و کلا باید چیزات خوب باشه زمینه تو این دوتا و علاقه داشته باشی به اینا، چون یه بخش بزرگیشه مخصوصا فیزیک. معماری خب یه ذره هنری تره، یه ذره باید خلاقیت داشته باشی و دوست داشته باشی اون چیزا رو. اینکه کار کدوم بهتره، من فکر میکنم کلا عمران خب یه رشته ضروریه برای همه کشورها و اصولا کار خب توش بهتره، ولی فکر میکنم از نظر درآمدی شبیه به هم باشن. یعنی مثلا اگه چه میدونم بعضی معمارای خاص میتونن پولای خیلی زیاد درارن، ولی همه معمار خاص چه میدونم دیزاینر یه ساختمان خیلی خاص که نمیشن. تو حالت کلی در نظر بگیری فکر کنم چیزاشون نزدیک به هم باشه. فکر کنم عمران یکم بهتر باشه. اونم روی این حساب میگم ما مثلا تو چیز خودمونم تو شرکت خودمونم هم مهندسای MEP داریم، یعنی الکتریکال و مکانیکال و اینا، هم معمار داریم توی
چیز خودمون، فقط گروه فرنزیکمون. و اصولا میدونم که معمارا توی شرکت‌های معماری خودشون کمتر از شرکت مادر میارن، درنچه معمولا میمونن، ولی مثلا مکانیکی ها برقی ها برعکسن، اونا تو شرکت های خودشون معمولا، چون ما فوکسمون رو سازه است دیگه، اونا مثلا میان کارهای مکانیکی و تاسیساتی و اینا رو انجام میدن، یه ذره کمتر در میارن تو رشته ما. از این نظر میدونم که شاید مثلا معمار و عمران نزدیکن، شاید عمران یکم بهتر دراره. و دیگه سوال آخرم اینه که راجع به هوش مصنوعی پرسیدن، اینکه مثلا بازار کار رو میگیره، بازار کار معماری و اینا رو. واسه خیلی هوش مصنوعی میتونه خیلی چیزا رو بگیره، جای خیلی چیزا رو، و شاید تو چندین سال آینده قابل پیش بینی نباشه که بازار کار چجوری خواهد بود. یه ذره حالا بعضی رشته ها مثل یه سری چیزای پزشکی، چیزایی که با جون آدم سر و کار دارن و چیزایی که با امنیت و این چیزا سر و کار دارن، بالاخره چیزای عمران هم مثلا چه نوعی ساختمونی بریزه، خب چیز دیگه با جون آدم‌ها سر کار داره. درنچه یه ذره رگولیشن و یه سری قوانین توش سخت‌تره، به این راحتی نمیشه یه سری پروسه ها رو با AI جایگزین کرد. ولی همین الان هم خیلی کارهای ساده دیزاین و این چیزا رو دارن جایگزین میکنن، یعنی شرکت‌های ما هم AI دارن و دارن ازش استفاده میکنن. کلن دنیای آینده من فکر میکنم یه ذره هر کاری که تکراری باشه، رپتیتیو باشه، به خلاقیت یا به نوآوری چیزی توش نداشته باشه، ماشین میتونه انجام بده، AI میتونه انجام بده. در نتیجه کلن برای اینکه یه ذره بیمه بشیم راجبش، اینم باز میگم دنیای آینده غیر قابل پیش بینیه، ممکنه منم ندونم چی میشه، ولی احساس میکنم اگه فقط سعی کنیم مهارتامون رو بهتر کنیم و یه ذره چیز انعطاف پذیر باشیم و سعی کنیم چیز زیاد به تغییر عادت کنیم و نترسیم، فکر میکنم بتونیم پسش بر بیایم. حالا امیدوارم. آره دیگه یه ویدیوم دیگه 1 ساعت شد، فکر کنم اینو تقسیم بر 2 تا ویدیو بکنم، 2 تا نیم ساعت. مرسی که به ویدیوم گوش کردین. لطفا اگه سوالتون رو سعی کردم همه سوالا رو جواب بدم، ولی اگه سوالی دارین که من جواب ندادم میتونین پای این ویدیو بنویسین و بعد از اینکه دوباره یه عالمه سوال جمع شد سعی می‌کنم یه ویدیوی دیگه بگیرم و راجع به جواب سوالاتون رو بدم. مرسی که به ویدیوم گوش کردین و تا دفعه بعدی میبینمتون. خدا